خوش آمدید و سوالی نخست هم این است که جامعه تاجیکستان با همه گونه عملهای تروریستی کشورهای جهان بی‌تفاوت هستند. حالا که جامعه ها باید فعال باشند، نظر دهند و افکار اکثر مردم را منعکس کنند. نظر شما به این چی است؟ چرا جامعه بی‌تفاوت است؟ چرا جامعه ما بی‌تفاوت است؟ ببینید 23 سال استقلالیت ما نشان می‌دهد که جامعه ما در نسبت به اون سرقانونی که مثل سرقانون فرانسه هست و آزادی بیان، آزادی انتخاب و دیگر ارزش‌های مردم سالاری و جامعه انسان سالار را کفالت می‌دهد و آنها را ارزش‌های اساسی شهروندان تاجیکستان می‌داند، بی‌پروا هستند و محض همین بی‌پروایی که از جهانبینی و ارزش‌های سنت‌گرایی که آنها دارند در جامعه رایج هستند از همین برمی‌آید. جامعه تاجیکستان عموماً به هر شکل واکنش خود را نشان داد. یکی به واسطه نمیدونم روزنامه، رادیو، فیسبوک یا شبکه‌های اجتماعی عموماً در کوچه این را نمی‌توانم مثلا به تفاوتی نسبت به همین حادثه بود. حداقل در باطن خود توانستن همین حادثه را محکوم کنند. اما مشکل در این حادثه یک چیز بود. اساساً به نظر من مشکل این بود که مردم تاجیکستان نمی‌دانست کی را محکوم کند. اونهایی که به قول مسخره کردن پیغمبری اونها را قتل کردن، اونها را محکوم کنند یا اونهایی که همینها را قتل کردند. نظر شما چیست که آیا برای کشیدن کاریکاتور شرط است که انسان را محکوم نماییم؟ آزادی هرگز این نبوده و نیست که کسی را مسخره کنیم. این نظر شماست، این نظر مردم فرانسه نیست. این نظر ببینید این حتی کفالت جامعه دنیوی دموکراتی تاجیکستان نیست. این نظر شخصی شماست. این نظر شخصی ما شما دموکراتی رو قبول ندارید. خب به نظر شما چرا مثلا غیر از اونه که حکومت یا پرزیدنت صدا بلند میکند، من نمیدونم تا جای شاید یک گروه زیایی و اونایی هم از اینترنت باخبر هستند به طریقی نمیدونم اظهارات یا کدام یک حرف ها به هر حال واکنش خود نشان میدن، اما مردم عادی جامعه در مجموع صدای اونها شنیده نمیشه، اون شیار پرتایی هم نمیکنن. چرا؟ اصلا واکنش این نیست که ما با میدان ریزیم و میدان در جمع آمدی کنیم و حتی که تظاهرات و تحولات با طریق مثلا در کاغذ در دیوارها نویسیم که ما محبت داریم. امروز از جانب سردار دولت همین واکنش طرفداری کرده شد. تمام قلم روزنامه‌نگاران در سمت وسایل اخبار عمومی روز نیست که یک مجله و یک مقاله پخش شده در تمام جا تقسیم نشود. از آن جمله ماه مولود بود درباره محبت پیغمبر، درباره مقصد دیگه دوستداری، این چندین مسئله ها مطرح گردید. از آن جمله وقتی که مقامات و آن نخبگانی که امروز با قلم خویش این مسئله ها رو روی کاغذ آوردن و خود سردار دولت طرفداری که کرد، پیشوا که کردگی باشه جامعه اون طرفدار است. خب با دنبال سوال شما ما هم یک نظرپرسی داریم از خود مردم کسب و کار گوناگون در خیابان‌های دوشنبه و حالا نظر آنها رو می‌بینیم که آنها چی نظر دارن، آنها چی میگن و واکنش آنها چی هست به این حمله‌هایی که انجام می‌شود. فکری هر کس هر خیلی مثلا یگان نفر هسته که میترسم فکری خودشون بیان نموده میترسم. باید دعوی باشد که جمهوری تاجیکستان در این موقعش همین خصوص چیه برای همین ما اونقدر دیگه دولت‌ها چی نمیکنیم و سطح حالا به فکر من تاجیکستان با اون چی جوانای تاجیکستان اونقدر چی نشدگی هستند که در دیگه دولت‌ها مثلا مثل جوانای دیگه دولت که تکنولوژی پیشرفته است هستند جوانای تاجیکستان، لیکن آنها بسیارتر کار فعالیت مثلا در ادنا کلاسیک شبکه‌هایی که نه اونقدر به فکر من برای جوانان ضرر میباشند کار میکنند و وقتی خود رو به اوده صرف میکنند. ممکن اوده اینترست نیست، یعنی توجه نمیکنین به اونها فرق ندارد است مثلا؟ ممکن فرق نداره برای که اونها دا ممکن وقت چیز نیستن. ممکن به که سوادی کافی ندارن درباره همون یک حادثه رخ داده. ممکنه که بعضی چیزایی هست که نمیدونیم که درباره چی سخن میگیم. سبب سخن کردن ما نمیدونیم. هر یک کار هر یک حادثه می شود، هر یک کار خودش وظیفه داره، وظیفه خودش اجرا کرده. اگر مثلا در خود داور یگان حادثه شود
من نمیتونم دخالت کردم. محاکمه که توجه او همین عبارت است که اول کمبودی خود بینیم، خودمان بینیم. کمبودی خودمان که اصلاح کشید، بعد دیگر رو کمبودیشون گپ زدن میکنیم. مثال بگیریم در حالتی که ما خودم مثال شکم سر باشه، نسل تامین باشه، مثال شرایطم خوب باشه. در حالت ما میتونیم شرایط دیگه کسا با محاکمه کردن چیکاریم. مثال درباره دیگه کسا بعد در حالت ما میتونیم گپ زدن. وقتی که ما کمبودی داریم، کمبودی دیگر رو گپ زدن نمیتونیم. ما میتوانیم بگوییم که در تاجیکستان بی‌تفاوتی بیشتری مردم این از همین پس بودن وضع اقتصادی که مردم را از فرهنگ و معرفتی که واقعی باید باشد در کنار گذاشته است و همین سبب شده است که مردم بیشتر به ارزش‌ها و مقدسات دینی رو آورند که این یک حالتی استاتوس کوا میگویند در معرفت علمی. همین حالتی یعنی آرامانه رفتن به سوی ارزش‌های مردم سالاری مردم رو نسبت به همین پیدا شدن حادثه ها در جهان در جامعه انسانی بی‌پروا نموده است. مردم ما اصلا گیریم یک راه دارد مهاجرت روسیه تاجیکستان اکثر اویله ها و چون میره تاجیکستان و با مشکل بی برقی و بی گازی و هزار یک مایده چوله دیگه دچار میشه کمتر فکر میکنه درباره اینکه در اطرافش چی میگذرد یا در بیرون از تاجیکستان چی میگذرد. به همین خاطر نگاه تحلیلی نداشتن، نگاه انتقادی نداشتن، نگاه بهاگذاری نداشتن به حوادث اطراف و حوادث‌هایی که مثلا رخ میدهند باعث این شده است که جامعه یک نوع با تفکری شخص شده با یک مغزی نمیدونم باز ایستاده زندگی روی اومده. مردم از پس زندگی خودشون این وقت برای مثلا واکنش دادن وقت نمیوان. هر کسی که وقت بیوان نمیخوام واکنش دیم بر کدام خاطر که سخن او هدفی نداره تو یگان کس گوش نمیکنه. مقصد همین است که واکنش اصلا باید همین باشد که جوانان ما، مردم صالح ما و آن نفرانی که همچون یک نفر اجتماعی در جامعه شهروندی ما مقصد گپ زندگی و اون بسر میبرن شهروندانی ما باید به یک مقصد ملی رسند. اصلا اون همین از واکنش. خب تشکر برای یک بحث و سر یک میز اومدن شما. خوش آمدید بار دیگر.